دیشب یه عملیات اتفاق افتاده در دهدشت حوالی یاسوج. گفته ایالات متحده و خیلی خبرگزاری ها و تحلیلگرای دیگه این یه عملیات نجات بوده برای نجات خدمه دوم F-15 سرنگون شده. اما من میگم این یه عملیات فریب و ایذایی بوده برای عملیات مهمتری که در اصفهان انجام شده. شما اگه ایالات متحده باشید 600 کیلومتر نمیایید داخل خاک، بعد 400 کیلومتر برگردید به عقب تا یه خلبان رو نجات بدید. عملیات اصفهان کاملا عملیات جدایی بوده و عملیاتی که به اصطلاح برای نجات خلبان دوم چیزی نبوده به جز ردگم کنی و اینکه تمرکز سپاه پاسداران و نیروی زمینی ارتش جمهوری اسلامی بره به اون سمت تا اینور بتونن کارشون رو انجام بدن. اما تو اصفهان چه گذشته؟ محل فرودگاه کشاورزی و متروکه‌ای که هواپیماهای C-130 فرود اومدن در 40 کیلومتری سایت هسته‌ای اصفهان قرار داره. این یک عملیات تجسس بوده که فاز اول عملیات خارج کردن اورانیوم غنی شده از خاک ایرانه. آمریکا تیم طراحی و تیم تجسسش رو یوتیلایز کرده و اومدن که آقا ببینن که اصلا این مسیرها چجوریه، ورودی کدومه و از این حرفا. خب از هلیکوپترهای MH6 Little Bird استفاده کرده ایالات متحده. حداقل 2 یا 3 هلیکوپتر استفاده شده دیشب و این هلیکوپترها بسیار کامپکت و جمع و جور هستند برای عملیات‌های تجسس و خروج نیروها از منطقه. این هلیکوپترها به راحتی در ایرکرافت‌های C-130 که دیشب فرود اومدن در فرودگاه کشاورزی و متروکه جا میشن و همونطور که دیدین یکی از این هلیکوپترها هم جا نشده، احتمالاً به خاطر مشکلی که پیش اومده همونجا در همون فرودگاه منهدم شده که از روی بقایاش کاملا میشه تایپ هلیکوپتر رو تشخیص داد. اینا اومدن کارشون رو انجام دادن، رفتن تجسسشون رو دور و بر سایت هسته‌ای انجام دادن، حتما پیاده شدن، خطرات و ریسک های عملیات رو برانداز کردن و موقع برگشت 2 تا C-130 که باهاش اومده بودن زمینگیر شدن به خاطر سستی زمین. ایالات متحده 3 تا C-130 فرستاده و 2 تا هواپیما و یکی از هلیکوپترها به دست خود آمریکایی ها منهدم و منفجر شدن. در مورد حمله نیروگاهی که روز سه‌شنبه میخواد انجام بشه راجبش گفتم، یه پست دیگه گذاشتم راجب بمباران گرافیتی، میتونیم برین اونو ببینید. به اعتقاد من آمریکا اصلا نمیخواد زیر ساختها رو بزنه. آمریکا یه خاموشی مقطعی لازم داره برای تکمیل عملیاتی که دیشب در اصفهان شروع شده. اما شبکه برق ایران به هم پیوسته است. برای انجام خاموشی در محلی که آمریکا میخواد نمیاد نیروگاه رو بزنه، برای اینکه اگه نیروگاه رو بزنه خیلی راحت جمهوری اسلامی به مناطق استراتژیکش مانور انرژی انجام میده و برق رو میبره اونجایی که لازم داره. در نتیجه به نظر من آمریکا میاد یه سری ترانسمیشن لاین رو که به اون نقاطی که لازم داره قطعی برق اونجا حمله گرافیتی میکنه و اتصال کوتاه ایجاد میکنه و خاموشی رو میگیره. پس این قضیه حمله به نیروگاه ها یک عملیات فریب دوم هست جهت تکمیل فاز دوم عملیاتی که دیشب در اصفهان انجام شده. این عملیات اکسترکشن اورانیوم غنی شده تو 3 مرحله پیش بینی میشه که انجام بشه. فاز اولش دیشب انجام شد، شناسایی انجام شده. فاز دوم اینه که یه سری نیرو میرن که وارد میشن به سایت و احتمالاً فاز سوم بعد از کلیر شدن منطقه متخصصین و کسانی که میتونن متریال هندلینگ انجام بدن برای مواد رادیواکتیو وارد میشن و اورانیوم رو خارج میکنن. از انهدام پل‌ها و نیروگاه‌ها آمریکا هیچ نفعی نمیبره. جمهوری اسلامی هم به هیچ جاش نیست اگه این اتفاق بیفته و آمریکا هم اینو میدونه. یعنی جمهوری اسلامی حاضر کل ایران نابود بشه، فقط امت اسلامی سر جاش بمونه.
فقط تنها کسی که ضرر میکنه مردم ایران هستن و آمریکا اینو میدونه. پس نگران زیرساخت‌ها نباشین. تمام زیرساخت‌هایی هم که تا حالا زده شده یه ردی از سپاه پاسداران و برنامه هسته‌ای موشکی توش هست. خیلی از دوستان گفتن آقا چرا فولاد زده؟ فولاد ماده اولیه است برای ساختار موشک، برای پلتفرم‌های لانچ موشک، و پتروشیمیا رو برای چی زده؟ اولا پتروشیمی رو یوتیلیتی شده اومده مثل پتروشیمی موبین تو اصلویه که یوتیلیتی پتروشیمی اصلویه و فارس جنوبی هست، اومده یوتیلیتی پتروشیمی ماهشهر رو زده که فلج میکنه به صورت مقطعی پتروشیمی رو تا جمهوری اسلامی نتونه مواد اولیه موشکی رو تولید کنه، هرچند که قسمت عمده ای از اون با کشتی‌های بزرگ از چین میاد و تعدادی از محموله ها به ایران رسیدن همین چند روز پیش. اینکه چرا آمریکا اون محموله ها رو نزد، به خاطر اینکه اسست چاینا بود و نمیخواست که درگیری با چین در این مقطع صورت بگیره. پس ته قضیه برای روز سه‌شنبه خاموشی خواهیم داشت، بله، ولی خاموشی در مناطقی خواهد بود که آمریکا عملیات نظامی احتمالا خواهد داشت، به خصوص هلوش سایت‌های هسته‌ای اصفهان که گفته میشه نیمی از اورانیوم غنی شده در این سایت هسته‌ای قرار داره. هر چی داره اتفاق میفته به نفع مردم ایرانه، پس این یه جنگ بر علیه مردم نیست، نگران نباشید.